هستم. یه روز دیگه میتونم با شما کلام خدا رو تقسیم کنم. I want us to read together in God's Word from John chapter 8. من میخوام امروز کلام خدا رو برای شما بخونم از کتاب یوحنا باب 8. We will read from verse 12 to verse 31. ما از آیه 8 تا 31 رو میخونیم. The title of our sermon today is I am the light of the world. ترتیب این باب اینه که من نور جهان هستم. من براتون میخونم. عیسی در یک از تعالیم خود به مردم فرمود: من نور جهان هستم. هر که مرا پیروی کند در تاریکی نخواهد ماند، زیرا نور حیات بخش راهش را روشن می‌کند. فریسیان گفتند: تو از خودت تعریف می‌گویی و دروغ می‌گویی. عیسی فرمود: من هر چه می‌گویم این حقیقت است، حتی اگر درباره خودم باشد، چون می‌دانم از کجا آمدم و به کجا باز می‌گردم، ولی شما این را نمی‌دانید. شما بی آنکه چیزی درباره من بدانید قضاوت می‌کنید، ولی من درباره شما قضاوت نمی‌کنم. اگر نیز چنین کنم، قضاوت من کاملا درست است، چون من تنها نیستم، بلکه پدری که مرا فرستاد با من است. مطابق شریعت شما اگر دو نفر درباره موضوعی شهادت دهند، شهادت ایشان به طور مسلم قابل قبول است. درباره من هم دو نفر هست که شهادت می‌دهند، یکی خودم و دیگری پدرم که مرا فرستاد. پرسیدم: پدرت کجاست؟ عیسی جواب داد: شما که نمی‌دانید من کیستم، چگونه می‌خواهید پدرم را بشناسید؟ اگر مرا می‌شناختید، پدرم را نیز می‌شناختید. عیسی این سخنان را در قسمتی از خانه خدا که خزانه در آنجا بود بیان کرد. با این حال کسی او را نگرفت، چون هنوز وقت او نرسیده بود. باز به ایشان فرمود: من میروم و شما به دنبال من خواهید گشت و گناهانتان خواهید مرد، و جایی هم که میروم شما نمیتوانید بیایید. یهودیان از یکدیگر پرسیدند: مگر میخواهد خودش را بکشد؟ منظور از چیست که میگوید جایی میروم که شما نمیتوانید بیایید؟ آنگاه عیسی به ایشان فرمود: شما از پایین هستید و من از بالا. شما متعلق به این جهان هستید ولی من نیستم. برای همین گفتم که شما در گناهانتان خواهید مرد. چون اگر ایمان نیاورید که من مسیح فرزند خدا هستم، در گناهانتان خواهید مرد. مردم از او پرسیدند: به ما بگوی تو که هستی؟ عیسی جواب داد: من همانم که از اول به شما گفتم. برای خیلی چیزها میتوانم شما را محکوم کنم و خیلی چیزها دارم که به شما تعلیم دهم، اما فعلا این کار را نمی کنم. فقط چیزهایی را میگویم که فرستنده من از من خواسته است و او حقیقت محض است. ولی مردم هنوز نفهمیدند که عیسی درباره خدا سخن میگوید. پس عیسی فرمود: وقتی مرا کشتید، آنگاه خواهید فهمید که من مسیح هستم و از خود کاری نمی کنم، بلکه هرچه پدر به من آموخت همان را به شما گفتم. کسی که مرا فرستاده است با من است و مرا تنها نگذاشته، زیرا همواره کارهای پسندیده او را به جا می‌آورم. در این وقت بسیار از سران قوم با شنیدن سخنان او ایمان آوردند که او همان مسیح است. It would be fair to say that Christianity is viewed in a negative light. منصفانه است اگر من بخوام بهتون بگم که الان مردم مسیحیت رو یک چیز منفی می‌پندارند. Especially in our culture here. مخصوصا در فرهنگ ما اینجا. Christianity is seen as very intolerant. در مورد مسیحیت تحملی ندارن دیگه. Very exclusive in its claims. میگن که مسیحیت همه چیز رو به خودش فقط ترجیح میده، به خودش میرسه. Surely if peace and harmony are to become real, مسلماً اگر که تشویق و صلح بخواد با هم دیگه باشه، then we must become more inclusive and open-minded. ما باید بیشتر در فکر باید بیشتر باز باشیم و با هم دیگه مشورت کنیم.
We must all learn from one another. ما باید از همدیگه یاد بگیریم. Why can't we draw together all the faiths of the world? چرا ما باید تمام ایمان‌ها و عقایدی که تو این دنیا وجود داره رو به سمت خودمون بکشیم؟ Isn't religion about peace and harmony? آیا مذهب در مورد با هم بودن و وحدت نیست، صلح نیست؟ Why are Christians so exclusive? چرا مسیحی‌ها فقط به اعتقاد خودشون چسبیدن و کسی اعتقاد دیگر رو رد میکنن؟ And after all, wouldn't Jesus want us to put aside our differences? آیا در آخر سر نمی‌کنیم که مسیح حتی میخواد که ما تفاوتامون رو کنار بذاریم و با هم باشیم؟ And wouldn't he want us to love one another? آیا مسیح نمیخواد که ما همدیگر رو محبت کنیم و دوست داشته باشیم؟ If that's the Jesus you think about, اگر این تصویری که شما از مسیح میبینید، you will find this passage in John chapter 8 شما این تصویری که در این باب 8 اینجا خوندیم رو a very nasty surprise. یک تجربه بدی خواهید دید. Here we find Jesus in the middle of a verbal debate. اینجا می‌بینیم که مسیح داره با چند نفر داره گفتگو و بحث میکنه. It all happened at the Feast of Tabernacles. اینجا در اون جایی که در چادر کلام خدا خانه خدا جمع شده بودن، داشتن با هم شام می‌خوردن، نشسته بودن و بحث می‌کردن. In this country we would call that harvest time. اینجا در این کشور به این وقت می‌گفتن وقت آخر فصل که وقت کاشت و چیز برداشت است. Big crowds came to Jerusalem for the festival. آدمای زیادی اومده بودن اورشلیم به خاطر این اتفاق و جشن. It was a holiday week. اون هفته بود که همه تعطیل بودن. There was lots of gossip on the street. توی خیابونا صحبت‌ها و توصیف‌های زیادی بود. But this year, the crowds and the newspapers were obsessed with one topic. اما در این هفته تمام روزنامه‌ها و مردم با یه موضوعی فقط حساس بودن. Jesus. عیسی مسیح. At first, they wondered if he would come to the feast at all. اولش داشتن با خودشون فکر می‌کردن که اصلاً عیسی مسیح برای این جشن خواهد اومد. The last time he had been in Jerusalem, there had been a plot against his life. آخرین باری که مسیح تو همچین جشن شرکت کرده بود می‌خواستن قصد جانش رو کرده بودن. But halfway through the festival, there he was. ولی وسطای جشن بود که مسیح میاد. Teaching in the temple. می‌بینید که در خانه خدا داره تعلیم میده. Eventually, on the last day of the holiday, در آخر روز تعطیلات بود که Jesus stood up and spoke to the crowds one last time. مسیح بلند شد و با جماعت صحبت کرد برای آخرین بار. And this is what he said. و این چیزی است که او گفت. We have it in verse 12. ما در باب 8 آیه 12 اینو می‌خونیم. عیسی در یک از تعالیم خود مردم فرمود: من نور جهان هستم. هر که مرا پیروی کند در تاریکی نخواهد ماند، زیرا نور حیات بخش راهش را روشن می‌کند. It was a very powerful word picture. کلام قدرتمندی بود که به اونها گفت. The harvest feast was like Christmas lights. این جشن کاشت برداشت مثل چراغ‌های روز کریسمس روشن بود. Huge candles were everywhere. شمعای زیادی همه جا روشن کرده بودن. Great big torches. چراغ‌های زیادی روشن کرده بودن.
And perhaps as the torches were put out for another year, وقتی که چراغا داشتن کم کم خاموش میکردن واسه سال بعد، Jesus offers himself to the people مسیح خودش رو برای اونها آشکار میکنه و باشون صحبت میکنه as another form of light. به عنوان یک روشنایی و یک نور جدیدی. Follow me, he says, میگه که مرا پیروی کنید and you'll find your way out of darkness. و شما راه خودتون رو از تاریکی پیدا خواهید کرد. I am the light of the world. من نور جهان هستم. Not these lights. نه این شمع و چراغ‌های دیگه. It was a huge claim, یک اعلام بزرگی بود. but it was typical of Jesus. ولی مختص به عیسی مسیح بود. For his enemies, it was the last straw, the last thing. برای دشمنان مسیح این خطر آخر و بزرگ بود. You can't say that, they said. تو نمیتونی همچین ادعایی بکنی، به مسیح میگفتن. You are an unreliable witness. شهادت تو قابل قبول نیست. You are testifying about yourself with no witnesses. تو داری در مورد خودت شهادت میدی و هیچ شاهد دیگه هم نداری. Now you will see Jesus' response اما اینجا جواب مسیح رو میبینیم in verse 18. در آیه 18. درباره من هم دو نفر هستن که شهادت میدن، یکی خودم و دیگری پدرم که مرا فرستاد. Basically what Jesus is saying here is, if you knew who I was, در واقع چیزی که مسیح داره اینجا میگه بهشون که اگر میدونستید که من که بودم، you would know I was telling the truth. شما میدونستید که من دارم حقیقت میگم. So once again in John's Gospel, ببینید پس یک بار دیگه تو این کتاب یوحنا we have the big issue of Jesus' identity. ما دوباره با مشکل مسیح در مورد شخصیت و ذات او برمیخوریم. His enemies didn't really know who he was. دشمنانش واقعا نمیدونستن در حقیقت مسیح کیه. They had doubts about his birth and the legitimacy of his birth. اونها در مورد تولد مسیح اصلا مشکوک بوده و که آیا تولد اون چیزی که مردم یا خود مسیح میگفت درست هست یا نه. There were rumors that his birth was dodgy. شایعاتی بود که میگفتن تولدش حقیقی نبود، اونجوری که خودش میگه. Where is your father? They said. بنابراین ازش میپرسن پدرت کجاست؟ Aren't you one of these half-breed Samaritans? They said. بهش میگفتن آیا تو نصفت از اون قوم فریسی نیست؟ You're demon possessed, they said. شاید هم تو پر از ارواح و شرارت هستی. Now we may be surprised at Jesus' response. ما شاید تعجب بکنیم این جوابی که مسیح بهشون میده. After all, isn't Jesus meant to be kind and gentle? در آخر سر مسیح نباید باشون مهربون و متواضع بود. But that's not how he responds. ولی اینجوری جوابش رو نمیده. He calls them liars, مسیح بهشون میگه شما دروغ میگویید. murderers, شما قاتل هستید. children of the devil. شما فرزندان شریر هستید. Now, that's very embarrassing to our modern ideas of love and tolerance, isn't it? شاید ما خجالت بکشیم وقتی که به این ایده‌های مدرن و جدید میرسیم که باید با همدیگه تحمل بکنیم و با همدیگه مهربان باشیم وقتی که میخونیم مثلا اینجوری جوابش رو میده. But we cannot escape ولی ما نمیتونیم از این مسئله فرار کنیم که the fact that Jesus insisted he was the only way to God. که
مسیح تنها راه برای رسیدن به خدا بود. And that was unpopular then, just as today. و این موضوع هم برای اونا ناخوشایند بود و غیر قابل پذیرش و هم برای دنیای ما و فرهنگ الان ما. You don't have to be a good photographer شما نباید یک عکاس خیلی خوب باشید to know that light casts shadows. که بدونید نور سایه میندازه. The stronger the light, هرچی که نور قوی‌تر باشه، the more the contrast between light and darkness. روشنایی و تاریک رو بیشتر نشون میده. You've seen those photographs of the Earth from space. شما عکس‌های شما عکس‌های از کره زمین رو می‌بینید در جو بالای زمین، where the sun is shining from one side جایی که خورشید به زمین میتابه and that side is very bright, اون طرف کره زمین می‌بینید که خیلی روشناییه but the other side is very dark. ولی اون طرف کره زمین می‌بینید که سایه است و تاریکی. And Jesus is saying و مسیح اینجا میگه که that is the effect that I have. و این تأثیری که من بر روی این کره زمین و شما میذارم. To those who really know who I am, برای اونهایی که من رو واقعا میشناسن که هستم، they will live in the light. اونها در روشنایی زندگی خواهند کرد. They will never be lost again. اونها هیچ وقت گم نخواهند شد. Others who prefer to live in the dark ولی کسانی دیگه که ترجیح میدن در تاریکی زندگی کنن will continue to struggle to find their way. کماکان در تاریکی خودشون خواهند بود و در راه خودشون گمراه خواهند بود. When Jesus said, I am the light of the world, وقتی که عیسی مسیح گفت که من نور جهان هستم، he didn't mean he was a birthday cake candle. منظورش این نبود که من شمع روی یک کیک تولد هستم. That you could blow out easily. شما بتونید با نفستون خاموشش کنید. No, he meant I am the strongest, brightest, اون گفت که من قوی ترین نور و روشنایی ترین نور هستم. most penetrating light نوری که به همه جا خواهد تابید. that the universe has ever seen. که در این دنیا و در این عالم وجود دارد. What does light do? نور چیکار میکنه؟ Firstly, it exposes reality. اول اینکه حقیقت رو به ما اونجوری که هست رو به ما نشون میده. And second, it expels darkness. و دوم اینکه تاریکی رو از بین میبره. Let's look at these two things. بیاید به این دو تا نکته توجه کنید. Firstly, it exposes reality. حقیقت و اون چیزی که همونطور هست رو به ما نشون میده. Light shows us things as they really are. نور اجسام و چیزها رو همونطوری که هست به ما نشون میده. When there is no light, وقتی که نور و روشنایی نباشه، we are always guessing about how things really are. ما همیشه حدس خواهیم زد که اشیا و اون چیزایی چه هستن واقعا. Did you ever play a game when you were a child? آیا شما این بازی رو انجام دادید وقتی که بچه بودید؟ Where you put your hand in a bag وقتی جایی که بازی که دستتون رو توی یه پلاستیک میذاشتید and you tried to guess what the object is و سعی میکردید حدس بزنید که اون شی تو اون کیسه چیه without seeing it. بدون اینکه بتونید ببینید. It's very difficult. خیلی سخته. It's funny. خنده‌دارم هست. Or with a scarf round your eyes. The blindfold game. یا اون بازی دیگه که چشمان رو میبندند
It's difficult without light, isn't it? ببینید که بدون روشنایی و نور خیلی سخته حد زدنش. Our understanding of reality درک و فهم ما از حقیقت becomes very difficult. خیلی سخت میشه. When Jesus says, وقتی که عیسی مسیح میگه I am the light of the world, من نور جهان هستم، he wants us to know اون میخواد که ما بدونیم و پی ببریم که that he sees us که او ما را اونجوری که هستیم میبینه، just as we really are. به اون شکلی که ما واقعا هستیم. He sees into the deepest recesses of our minds. به تمام سلولای اون فکر ما و عمق مغز ما میتونه اون مشاهده بکنه. His penetrating light اون روشنایی که به همه جا و عمق وجود ما میرسه exposes everything inside of us. تمام حقایق در مورد ما رو به معرض نمایش میذاره. It's interesting that most crimes are committed when it is dark. خیلی جالبه اینکه و تمام جرم‌ها و خلافات زمانی اتفاق میفته که تاریکه. It's easier to hide in the dark. خیلی راحت‌تره که توی تاریکی بتونیم پنهان بکنیم خودمون. Jesus wants you to know you cannot hide from him. مسیح میخواد به ما اینو بگه که ما نمیتونیم خودمون رو از اون پنهان بکنیم. He is the light of the world. او نور جهان هست. He can see everything in your heart. او میتونه تمام چیزها که در قلب ما هست رو ببینه. Your selfish pride, غرور شما رو میتونه ببینه. your fantasies, تمام علایق و خواسته های شما رو میتونه ببینه. your ambition, تمام شوق و خواسته های شما رو. your pride, دوباره همون غرور شما رو. and a million other things و خیلی چیزهای دیگه. that you would be ashamed to put on the screen. که شما خجالت خواهید کشید اگر از شما به شما بگن بذارید روی اسکرین. Like me. مثل من. Jesus wants you to know he knows the truth about you. مسیح میخواد به ما بگه که او حقیقت وجود ما رو میدونه. He knows where you stand in relation to him. او میدونه که شما در مقابل او کجا ایستاده اید. He knows that some of you may prefer to live your life without him. شاید اینو حتی میدونه که شاید شما بخواید زندگیتون رو بدون او بگذرونید. He knows that some of you have a suspicion that he may be right. اون حتی میدونه که شاید بعضی از ما مشکوک هستیم که آیا مسیح واقعا میدونه یا نمیدونه حقایق ما رو. But you haven't responded to him yet. ولی هنوز در مورد اون عکس‌العملی نشون ندادیم. He knows that some of you میدونه که شاید بعضی از ما دوباره may look as though you believe in him, شاید نشون میدید که به ظاهر به اون ایمان دارید. but you may not believe really. ولی در حقیقت ایمانی ندارید. And he knows that some of you are experiencing freedom for the first time. شاید اینم حتی میدونه که شاید بعضی از ما واقعا حقیقت رهایی و نجات رو برای بار اول تجربه کردیم. But you may wonder where the boundaries are now. ولی الان شاید نمیدونید که مرز و حقیقت کجاست. He knows all of these things. مسیح از همه اینا آگاهی داره. The searchlight of heaven shines upon your heart. نور او که از بالا میاد بر قلبای ما میتابه. And to put it simply, و اگر به طور خیلی خلاصانه بگیم we are in trouble. ما جای خوبی وای نسادیم. Because God's word tells us that people like us یعنی که کلام خدا به ما میگه افرادی مثل ما love darkness
تاریکی رو دوست دارن واقعا. rather than light تاریکی رو به روشنایی ترجیح میدن because of our evil behavior, به خاطر ذات و کارهای ناپسندمون، because of the things we do in the darkness. به خاطر کارهایی که ما در تاریکی انجام میدیم. Do you see? توجه میکنید؟ That's what people do when they declare themselves independent from God. Sorry, will I say that again? این کاریه که افرادی که خودشو از خدا دور میکنن و خودشو از خدا جدا میکنن ترجیح میدن. معمولا Given the choice, اگر انتخاب داده بشه we would behave the same way as the people who killed Jesus. ما هم مثل اون افرادی که مسیح رو کشتن عمل میکنه. We would spit in his face too. ما به صورت مسیح تو خواهیم انداخت. We would kick him and beat him. ما هم او رو لگدمال خواهیم کرد و او رو خواهیم زد. Just like this crowd who were determined to kill him. مثل همین افرادی که اینجا خوندیم که میخواستن مسیح رو بکشن. Now that may sound shocking. شاید برای شما این خیلی تعجب آور باشه. Maybe you didn't think you were that bad. شاید فکر نمی‌کردید که اینقدر افراد بدی باشید. Neither did the enemies of Jesus. اون افراد هم دشمنان مسیح هم همچین فکری نمی‌کردن. They thought they were doing everyone a favor by getting rid of him. اونا فکر می‌کردن که دارن به افراد دیگه یه خدمتی هم می‌کنن با از طریق از بین بردن مسیح. They were trying to get rid of this narrow-minded, megalomaniac, power-hungry man. اونا داشتن می‌خواستن که عقاید خودشون برای قدرت رو اینجا به نمایش بذارن. But in the last verse, Joseph read, در آخرین آیه که من براتون خوندم Jesus leaves them in no doubt. مسیح هیچ شک و شبهه رو براشون به جا نمیذاره. I'm telling you the truth, he says. اون میگه که من حقیقت رو دارم به شما بیان میکنم. If you hold to my teaching, اگر تعالیم من رو به دست بگیرید، you are really my followers. شما پیروان حقیقی من هستید. And you will know the truth. و شما حقیقت رو خواهید دانست. And the truth will set you free. و حقیقت شما رو آزاد خواهد کرد. You'll never know that truth until you believe me. شما اون حقیقت رو نخواهید فهمید تا زمانی که من رو نشناسید. As humans, we like it the other way around. ما به عنوان انسان‌ها دوست داریم موضوع برعکس باشه. We want to see the truth, ما می‌خوایم که حقیقت رو اول بدونیم and then we will believe. و بعد ایمان بیاریم. Jesus says no. مسیح میگه که نه. Believe, ایمان داشته باشید and you will know the truth. و شما حقیقت رو پیدا خواهید کرد. And so we need faith و همینطور باید ایمان داشته باشیم. to believe that Jesus is the light of the world. به اینکه عیسی مسیح نور جهان است. Because then and only then و به این ترتیب فقط به این شرایط you will see that his light expels the darkness. می‌بینید که نور مسیح تاریکی رو از وجود شما بیرون خواهد کرد. Whoever follows me هر کس که مرا پیروی کند will never walk in darkness, هیچ وقت در تاریکی راه نخواهد رفت. but will have the light of life. اما نور حیات بخش را خواهد یافت. Follow first, پیروی بکن اول، you will have the light of life. شما نور جهان خواهید یافت. What happens when you go into a dark room چه اتفاقی میفته وقتی شما وارد یه اتاق تاریک میشید and you put the light switch on? و شما کلید برق رو روشن میکنید؟ Does the darkness have a meeting to decide what will happen? آیا تاریکی میتونه تصمیم بگیره با خودش که چه اتفاقی الان بیفته؟ Of course it doesn't. البته که نه. In the presence of light, وقتی که نور اونجا باشه the darkness has no option. تاریکی هیچ انتخابی نداره.
It is expelled, از بین میره سریع، dismissed, بیرون میره، put away. رو کنار گذاشته میشه. That's what Jesus does with the darkness. این کاری که مسیح با تاریکی میکنه. Light expels darkness. روشنایی تاریک رو از بین میبره. This is our second thought. این نکته دومی که میخوام بهش توجه کنیم. What kind of darkness will the light of the world expel? چه تاریکی هست که این نور جهان اون رو از بین میبره؟ I think three kinds. به نظر من 3 نوعش. Firstly, اول intellectual darkness. اینتלקچوال یعنی چی؟ Intellectual darkness, thinking darkness, darkness of the mind. افکار ما رو. This is thinking apart from God. این تفکریه که ما نسبت به خدا داریم. Godless thinking. اینکه تفکری که خدا درش نیست رو از بین میبره. We find it in Romans chapter 1 verse 21. ما در کتاب رومیان باب 8 آیه 21 رو میخونیم. Listen. گوش کنید. Their thinking became futile. Romans 1 verse 21. میگه که توی رومیان باب 1 آیه 21 میگه که بلی درست است که مردم این حقایق را می‌دانند اما هیچگاه حاضر نیستند با آن اعتراف کنند و خدا را عبادت نمایند و یا حتی برای برکاتی که هر روز عطا می‌کند او را شکر کنند. آخر آیه رو داره برامون میخونه که میگه که در عوض درباره وجود خدا و اراده او عقاید احمقانه ابداع میکنند. So here we see اینجاست که ما میبینیم the link between ارتباط بین thinking without God تفکر ما که در مورد خدا هست and darkness. و تاریکی And Jesus dispels that darkness. و مسیح این عقاید رو از بین میبره. The second kind of darkness that Jesus dispels is moral darkness. نکته دوم، اون تاریکی دومی که مسیح از بین میبره اخلاق ماست. Especially sexual darkness. مخصوصا روابط نامشروع رو. Again in Romans chapter 1, دوباره توی همین رومیان باب 1 in verse 24, تو آیه 24 we read, بنابراین خدا نیز ایشان را به حال خود رها کرده تا هر چه می‌خواهند بکنند و در آتش شهوات گناهان خود بسوزند و با بدنهای خود مرتکب گناهان شرم‌آور شوند. This is a good description of Western culture. این یک توصیف خیلی خوبه در مورد فرهنگی که الان در
غرب به وجود اومده. Moral restraint has gone. اخلاقیات ما از بین رفته. Jesus frees us from this darkness too. مسیح ما رو از این نوع تاریکی هم رها خواهد داد. Also, third darkness, spiritual darkness. و در آخر سر سومی تاریکی روحانی است. So, thinking without God, اول اینکه فکرایی که داریم که از خدا دوره. sexuality without God, داشتن بدن پاک و قدوسیت و تفکری که در مورد این مسئله هست. and religion without God. و همچنین ایمان و حتی مذهبی که بدون خدا هست. In verse 25 of Romans chapter 1, توی آیه 25 در همون باب 1 we read, ما میخونیم که ایشان به جای اینکه به حقیقت وجود خدا ایمان بیاورند عمدتاً عقاید باطل را پذیرفتند و مخلوق خدا را به جای خالقی که تا ابد مورد ستایش است میپرستند و خدمت میکنند. So you see, when you throw God away, میبینیم که پس وقتی که ما خدا را از زندگیمون بیرون میکنیم، you don't worship nothing, شما این نیست که کسی رو نپرستید. you worship anything. شما هر چیزی رو که ببینید میپرستید. Because you need to worship something. برای اینکه شما احتیاج دارید یک چیزی رو بپرستید. That's what life is like in the darkness. این جور زندگی در تاریکی وجود داره. But when we actually believe Jesus is the light of the world, اما وقتی که ما ایمان میاریم که مسیح نور جهانه، the darkness disappears. این تاریکی از بین میره. How does this happen? چجوری اتفاق میفته؟ Let's think as we close بیایید به این فکر کنیم همونطوری که داریم به پایان صحبتمون میرسیم. about what happened when the light of the world was put out. به این فکر کنیم که وقتی که نور جهان خاموش شد چه اتفاقی افتاد؟ When Jesus died, وقتی که مسیح روی صلیب مرد، he entered our darkness. او وارد تاریکی‌های ما شد. That's why و برای همینه که the sky went dark, حتی آسمان تاریک شد. to show in the physical world که به ما نشون داد بشه در این دنیای ما what was happening in the spiritual world. که مردم ببینن چه اتفاقی در دنیای روحانی ما میفته. Jesus put himself in a place مسیح خودشو در جایی قرار داد که where he was punished for your rebellion against God. جایی که او مجازات شد به خاطر نافرمانی‌ها و گناهان ما نسبت به خدا. He took the responsibility او مسئولیت این for your life of darkness. او مسئولیت این تاریکی در این دنیا رو بر دوش خودش گرفت. So Jesus had to be radical. پس مسیح باید از بین میرفت. The stakes were too high. ارزشش خیلی بالا بود. If you don't believe that I am the light of the world, he says, مسیح میگه که اگر شما ایمان نداشته باشید که من نور جهان هستم، you will die in your sins. شما در گناهان خود خواهید مرد. And even as he spoke those words, و موقعی که داشت این سخنان رو میگفت، those listening were divided. اونایی که گوش میدادن به دو دسته تقسیم شدن. Because the contrast was becoming obvious. برای اینکه حقیقت داشت براشون آشکار میشد. Either for Jesus یا اینکه با مسیح باشن or against Jesus. و اینکه از مسیح جدا باشن و با اون دشمنی کنن. There is no middle place. جای وسط اینجا وجود نداره. And so it is for us. و همینطور این حقیقت واسه ما هست. Some of us, some of you will turn your face towards the light. شاید بعضی از شما به سمت نور خواهید آمد. And others will turn away. و بعضی ما از
تاریک از نور جدا میشن. To those of you who face him, برای اون افرادی که با اون مقابله میکنن he says this: این حرف رو میزنه. If you hold to my teaching اگر که تعالیم مرا یاد بگیرید and stick to it, و به اون بچسبید، you will really be my disciples. شما شاهدان واقعی من خواهید بود. To those of you who turn away, اما برای افرادی که از من دور هستید، he says these words: این کلمات رو به شما میگه. Why is my language unclear? چرا کلام من برای شما نامشخصه؟ It is because you cannot hear what I am telling you. برای که شما نمیتونید بفهمید در کل چیزی که من دارم به شما میگم. You belong to your father, the devil. شما به پدران خود شریر متعلقید. Is it not a terrible thing خیلی چیز بدیه که to be counted with those who murdered Jesus? با اون افرادی که مسیح رو به قتل رسوندن یکی بشیم. And then there may be some و اما شاید بعضی افراد باشن که who are trying to sit in the twilight zone شاید میخوان بین این تاریکی و روشنایی بشینن. between light and darkness. بین این تاریکی و روشنایی. And Jesus says, و مسیح میگه که if you do not believe اگر شما ایمان نیاورید که that I am the one I claim to be, من کسی هستم که به شما اعلام میکنم، then you will die in your sins. شما در گناهان خود خواهید مرد. The greatest decision any human being can make بزرگترین تصمیمی که یک انسان میتونه بگیره is to decide who Jesus really is. این تصمیم است که عیسی مسیح که هست. And that's the decision you face this afternoon. و این تصمیم که شما امروز باش روبرو هستید. Please turn to the light of the world. لطفاً به سمت نور جهان بیایید. Amen.